خب دوستان عزیزم سلامت شد، شبتون بخیر و پر از انرژی و پاینده و از این چیزا باشید. قرار شد که یه چیزی رو بتر کنم، منفجر کنم. آره یه خورده اعصابم برم ریخته بابا، قیمت دلار بالا پایین و از این برم پراید 170-80 میلیونی و اصلا یک بعضی شده. خب سکر نگو ولش کن. خب قراره یه کاری بکنیم که دق و دلی همه ایناها در بیاد. آماده این با هم ببینیم چیه؟ برو بریم. آقا دست شما در نکنه، زحمت کشید. میام میرم بهتون. ممنون. دوست من آقای چکش داشته باشین. میشناسین یکی از دوستان خوب گرین تراریومه. میخوای یه حرکت باحال سرش بریم؟ آره اینو بهتر کنیم. آماده این؟ علتش هم بهتون میگم چیه. نه چیزی نیست، بریم راحت باشه. هماهنگ شده است، بریم. اوکی. خب دوستان عزیز الان میگین این چه کاری بود کرد آخه؟ چرا تنگ تفلی رو زد ترکوند؟ الان میگم خدمتتون. قراره که این تراریومو تشریح کنیم و جزء توی کارو دقیقاً بخشی که خیلی ها یا خیلی ها نه هممون نمیبینیم و بیایم ببینیم چیه. اوکی؟ خب ببینین یه لحظه من اینو اوکیش کنم. خیلی اوکی نه همه چیز هماهنگ شده است. خاطرتون جمع. فقط مواظب باشین که دستتون رو نباره. یعنی شما این کار نکنین، من مواظب باشم دستم نباره. نکنین دوستان عزیز. تراریوم یک بخش اصلی داره که باطنشه. باطنش هم قبلا لایه‌هاشو بهتون توضیح داده بودم. خیلی ها سوال کردین اون بخش خاکی که میخواین استفاده کنین چیه؟ خاک تراریوم نگاه میکنه، گفتم گیاه باشه، خاک پیتماس و خاک برگه، و اگر کاکتوس باشه باید از خاک ماسه کاکتوس استفاده بشه. همینطور که ملاحظه میکنین لایه ها به ترتیب نگاه کنین. لیکا یا لیکاپون، پلیت این بخش سفیدشه و این هم زغال. تمام لایه ها مقدارش رو خیلی ها سوال کردن چقدر باید باشه. مقدارش هر کدوم در حدی که لایه جدید لایه قبلی رو بپوشونه. اگر نگاه کنین کلن از کف تا قسمتی که بستر به اتمام رسیده 1.5 سانت الی 2 سانته. بعد از اون خاک اصلیه. نگاه کنین
این بخش خاک اگر نگاه کنید خیلی ها میپرسیدن این لایه های تزئینی که استفاده میشه شن تو دل خاک، تو دل تراریومه. گفتم نه، فقط دور در جداره تنگ استفاده میشه. اوکی؟ پس تو دلش خاک اصلیه. متوجه شدین؟ چون خیلی ها میگفتن پس چطوره که در حالی که این شنهای تزیینی دورش هستش فکر می‌کردن چون داخلش هم هست گیاه توی اون شنا کاشته شده، در صورتی که اینطور اصلا نیست و گیاه داخل خاک اصلی کاشته شده. مقدار خاک هم نگاه میکنه نسبت به گیاهایی که استفاده میشه. چون تنگتون بزرگه قطعا باید گیاه بزرگ استفاده بشه. گیاه بزرگ هم قطعا ریشه بزرگ و زیادی داره. پس همینطور نگاه کنین از اینجا تا اینجا تقریبا 8 تا 10 سانت خاک اصلیه. ما بقیه گیاه ها هم که خب خوش به حالشونه دیگه، هرچی خاک بیشتر باشه بهتره. بحث دیزاین شما لازم میکنی. بله، دور تا دور. اوکیه؟ این هم از تراریوم ما. امیدوارم که به صورت عمقی و میشه گفت ریزبینانه تراریوم رو کشفش کرده باشین. خوشحال شدم خوشحالتون کردم. شبتون خوش. گرین تراریوم های عزیز من. خداحافظ.